به انتهای رج رسیدیم. آخرین 2 زنجیره رو که زدم بست میزنم به ابتدای ذرتی، یعنی در واقع به گندمی ذرتی. خب بازم باید خودمون رو برسونیم به فضای تک زنجیره. با یه بست دیگه میام تو فضای تک زنجیره، همینجا یه زنجیره میزنم. خب ببینید بازم مثل رج قبل این ذرتی و این ذرتی رو رها میکنیم. الان بینشون من 8 تا پایه بلند دارم. پایه بلند اول ذرتی، پایه بلند آخرم ذرتی. بقیه تک پایه بلند هستش. مثل این رجا 2 تا روش نمی بافیم، به صورت تک بافته میشه. خب پس پایه بلند اول رو که باید ذرتی ببافیم، 4 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. این 3 و پایه بلند 4 از گندمی پایه بلند اول وارد میشم و ذرتی میسازم. یه زنجیره میزنم. پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند برجسته از روش میبافم، یه زنجیره. ببینید به این شکل شد. روی این 4 تا پایه بلند فقط 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تک زنجیره نمیزنم بینشون. 4 تا پایه بلند برجسته از رو. به این صورت یه زنجیره میزنم. خب این ذرتی رو که گفتیم رها میکنیم. روی این یه بلند برجسته از رو یه زنجیره و رو آخری هم که ذرتی میبافیم. پس من روی این یه دونه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره میزنم و روی آخری درست مثل این سمت یه ذرتی میبافم. دو، 3 و 4. بازم از گندمی پایه اولم نخ رو میکشم داخل و ذرتی آماده میشه. 2 تا زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میرسم به این پایه بلند وسط. یه پایه بلند روش میبافم، 3 تا زنجیره میزنم و یه پایه بلند دیگه روش میبافم. مجدد 2 تا زنجیره میزنم و میرم همین بافتی رو که اینجا انجام داده بودم رو اون قسمت انجام میدم. پس تنها تفاوتش با، حالا البته تفاوت زیاد داشت، با رج قبل این بودش که ما ذرتی که رها کردیم اولین پای بلندی که در دسترسمون ذرتی میبافیم، یه زنجیره، بعدی یه پای بلند برجسته از روی یه زنجیره، 4 تا پای بلندی که جلومون هست فقط هر کدوم 4 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم بدون زنجیره وسطش. بعدی یه زنجیره میزنم، یه پای بلند برجسته از رو، یه زنجیره و پایه قبل از ذرتی رو هم که ذرتی میبافم. 2 زنجیره میزنم، میرسم به این پای بلند وسطم، یه پای بلند، 3 تا زنجیره رو همون یه پای بلند دیگه و مجدد 2 تا زنجیره میزنم و شروع بافت دسته بعدی. به همین ترتیب ببافید تا انتهای رنج. خب عزیزان، بست آخر رج 6 رو به پایه ذرتی میزنم. بازم باید خودم رو با یه بست دیگه برسونم به فضای تک زنجیره بین ذرتی و پایه بلند. با یه بست دیگه میام توی این قسمت همجا یه زنجیره میزنم. خب بازم این ذرتی و ذرتی آخر رها میشه. روی این پایه
تک پایه ذرتی بافته میشه، رو آخری هم ذرتی بافته میشه. این 4 تا پایه رو با هم دیگه باید ادغام بکنیم. پس فعلا ذرتی رو ببافیم با 4 تا پایه بلند برجسته از رو. 2 3 و 4. از گندمی اول قلاب رو وارد میکنم، ذرتی رو میبندم، یه زنجیره. خب این 4 تا پایه باید با هم ادغام بشه با پایه بلندهای برجسته از رو نیمه. رو اولی برجسته از رو نیمه میبافم، یعنی 2 تا نخ آخر رو نگه میدارم، دوباره نخ میگیرم دور قلاب. رو دومی یه برجسته از رو نیمه، نخ میگیرم. روی سومی یه برجسته از رو نیمه، نخ میگیرم. روی چهارمی هم برجسته از رو نیمه میبافم. این 5 تا نخ رو با یه نخ جدید با هم ادغام میکنم به این ترتیب. یه زنجیره میزنم، این پایه تک پایه ذرتی روش بافته میشه. با 4 تا پایه بلند برجسته از رو. تو گندمی اول وارد میکنم و ذرتی رو میبندم. 3 تا زنجیره میزنم، این ذرتی آخر رها میشه رج قبل و مستقیما میام تو فضای 3 زنجیره بین 2 تا پایه بلندام. اینجا باید 6 تا پایه کوتاه ببافم. این یه ذره نخم زنجیرم بزرگ شد. 6 تا پایه کوتاه تو این فضای 3 زنجیره میبافم. این 3 4 5 و 6. دوباره 3 تا زنجیره میزنم مثل این سمت و این پایه ها رو میبافم. دقیقاً مشابه همین آموزشی که این قسمت دادیم. درسته؟ پس ما پایه اولمون رو ذرتی میکنیم، 4 تا پایه رو که باقی میمونه ادغام میکنیم. این فاصله بین ذرتی و ادغام یه زنجیره است. این قسمت هم یه زنجیره میزنیم، دوباره پایه آخری که مونده ذرتی. 3 تا زنجیره تو مستقیما میایم تو فضای 3 زنجیره بین 2 تا پایه بلندامون 6 تا پایه کوتاه میزنیم، 3 تا زنجیره و مجدد همین بافت این سمت روی هر کدوم از این دسته ها انجام میشه. ببافید تا انتهای رج 7. خب به انتهای رج 7 رسیدیم. بست انتهای رج رو به ذرتی ابتدای رج میزنم. بازم ذرتی رو باید بزنم کنار خودم به فضای تک زنجیره برسونم. به خاطر همین یه بست دیگه این قسمت میزنم، خودم وارد فضای تک زنجیره میکنم. یه زنجیره میزنم. ببینید الان در واقع این گلمون به این شکل شده. حالا روی قسمت ادغام هم باید یه ذرتی ببافیم. ما یا میتونیم قلاب رو ببینید در واقع وارد این فضا بکنیم و کل این مجموعه ادغام رو بگیریم، یا اینکه میتونیم فقط این نخهای جلویی ادغام رو بگیریم. یعنی ببینید من قلاب رو که وارد کنم این 4 تا نخ رو میتونم به راحتی بگیرم. من با این روش میبافم، یعنی اینجا من باید 4 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. پس من این 4 تا پایه بلند رو ببافم. سومین پایه بلندم
و 4مین پای بلند. از گندمی اول نخ رو میکشم داخل و یه ذرتی درست میشه. خب 4 تا زنجیره میزنم. تمام این بافتای این سمت یعنی ذرتی و این 3 زنجیره رو رها میکنم. مستقیما میرم روی پای کوتاه ها. رو هر پای کوتاهی باید یه دونه پای بلند ببافم. پای بلند ساده. ببینید 1 2 3 4 5 6 پای کوتاه بود. پس از همون پای کوتاه اول شروع کنم یه پای بلند میبافم، تک زنجیره حد فاصلش، پای بلند بعدی و یک زنجیره، پای بلند، زنجیر. رو پای کوتاه 4 هم یه پای بلند و زنجیره، پای کوتاه 5 همینطور و پای کوتاه 6. 4 تا زنجیره میزنم درست مثل این سمت و میرم مستقیما. ببینید این فضای این 3 زنجیره و این پایه ذرتی رو رها میکنم، مستقیما میرم دور ادغام رو میگیرم و ذرتی میبافم. یعنی از رو نخهای جلویش رو گرفتم و 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. چهار تا زنجیره میزنم و مجدد میرم توی، یعنی این بافتای این وسط رها میشه، مستقیما روی پای کوتاه ها رو هر کدومش یک پای بلند و یه زنجیره میزنم. بافت رج 8 به این ترتیب هستش. ببافید تا انتهای رج. خب عزیزان رسیدیم به انتهای رج 8. بست میزنم به ذرتی ابتدای رج. همینجا دور ذرتی یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و 3 تا زنجیره میزنم و پیکوت میسازم. یعنی 2 تا نخ پای کوتاه رو میگیرم، دیواره پای کوتاه رو میگیرم و پیکوت 3 زنجیره میسازم. داخل این فضای زنجیره ایمون 5 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 و 5. روی پای بلندا یه دونه پای کوتاه میبافم. فضای تک زنجیره داخلش یه پای کوتاه میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، دیواره پای کوتاه رو میگیرم و پیکوت 2 زنجیره میسازم. روی پای بلند، روی گندمی پای بلند یه پای کوتاه میبافم. داخل فضای تک زنجیره یه پای کوتاه و 2 زنجیره میزنم، دیواره پای کوتاه رو میگیرم، پیکوت 2 زنجیره‌ای. مجدد روی پای بلند سوم یه پای کوتاه میبافم. داخل فضای تک زنجیره‌ایش یه پای کوتاه. ببینید اینجا الان وسط این سری پایه هامون شد. وسطی رو باید 5 تا زنجیره بزنم و دیواره پای کوتاه رو میگیرم، پیکوت 5 زنجیره‌ای ساخته میشه. مجدد بالای پای بلند روی گندمیش یه دونه پای کوتاه میبافم. داخل فضای تک زنجیره یه پای کوتاه و پیکوت 2 زنجیره. به قرینه اونور اینجا مرکز حساب میشه، به قرینه کارا تکرار میشه. پس یه پیکوت 2 زنجیره‌ای میسازم بالاش. بالای پای بلندم یه پای کوتاه، فضای تک زنجیره یه پای کوتاه، پیکوت 2 زنجیره میسازیم و
آخرین پای کوتاه روی آخرین پای بلند بافته میشه. خب ادامه کار گره نخ باز کردم. داخل این فضای زنجیره‌ای 5 تا پای کوتاه می بافم. 3 4 و 5 و یه پای کوتاه برجسته از رو دور ذرتی می بافم و 3 تا زنجیره میزنم. دیوار پای کوتاه رو میگیرم و پیکوت 3 زنجیره میسازیم و بقیه به همین روش. ببینید به این صورت در میاد. این رج آخر هستش، رج 9. ببافید تا بست انتهای رج رو برگردیم و بزنیم. خب دوستای عزیزم به انتهای رج 9 رسیدیم. آخرین پای کوتاه رو زدم، بست میزنم به پای کوتاه. ببینید این قسمت ابتدای رج به این صورت و نخ رو قطع میکنم، از پشت چسب میزنم و میریم تو مرحله سوزن کشی و بخاردهی. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. ماندالا خیلی ساده بود، 1 روز بافته میشه به راحتی و امیدوارم ببافید و لذت ببرید. ممنون از این که ماندالا بافی رو حمایت میکنید. بازم اگه توی بافت مشکلی براتون وجود داشت کامنت بذارید، من حتما پاسخ میدم. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.